علمای معاصر، بله، که آقای فلانی، آقای مدنی، نمیدانم آقای بهشتی، نمیدانم مشکینی، اینها بینندگان از من مدنی را نمیشناسم، مشکینی و بهشتی و اینا زیاد مجتهد نبودن، اینا الکی اینا اسم کشیدن. این مشکینی در نهایت جهل و نادانی بود، یک آدم خیلی کم سوادی بود. و علماء شیعه عموما اینطوریه، علماء معاصر ما در اعصار اخیره و بالخصوص کسانی که با آقای خمینی بودن، اینها از لحاظ علم و از لحاظ اجتهاد التماس دعا بودن به اینها همگیشان. اینها ببین دوستان عزیز، اصلا اجتهاد در حوزه های علمی شیعه یک چیزی شده خیلی نادر. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اینها چیزهایی که میخواد اینها در اجتهاد کمک نمیکنه. اینها مثلا یک کسی را که رسائل میخونه، مکاسب میخونه خوب یا کفایت تدریس میکنه، میگن این مثلا این به اجتهاد کمک میکنه، در حالی که قضیه همچنین نیست. اینها تازه مانع رسیدن طالب و طلبه به اجتهاد میشود، نه اینکه اینها کمک بکنه. اینها اصلا خود آدم را دور میکنه از اجتهاد. لذا کسانی که با آقای خمینی بودن تازه در این رسائل مکاسب و کفایه اینا لنگ بودن، مثل آقای بهشتی، نمیدونم چرا او را آیت الله میگن. اما این رفسنجانی و خامنه‌ای اینا یک جانورهایی هستن، اینا یک شیاطین عجیب و غریب. اینها عموما از لحاظ علمی صفر، زیر صفر قرار دارن. اینها عموما خود آقای خمینی از لحاظ علمی خیلی ضعیف بوده. یعنی اگر شما دوستان عزیزی بیننده شک دارید در کلام من، شما سخنرانی هایش را ببینید، سخنرانی هایی که در نجف کرده آثارش را ببینید، ولایت فقیه غیران، کتاب اصولش را ببینید. بله، انوار الهدایه فی شرح الکفایه، یک چیزی نمیتونه حس بدن. مصباح الهدایه فی شرح الکفایه، همین یک چیزی هست. التباس دعا. یا او صحیفه نور، صحیفه نور. سخنرانی هایش را ببینید که بود کجا بود اجتهاده، کجاش تحقیقه. یک جای آمده در فضایل امیرالمومنین علیه السلام آقای خمینی خواسته صحبت بکنه. سبحان الله. شما ببینید در اون صحیفه نور خواسته فضایل امیرالمومنین علیه السلام را بازگو بکنه، نتونسته دو کلمه فضیلت بگوید، نتونسته دو کلمه بگوید. خب مجتهد همینه، کسی که مطالعه در احادیث و روایات داره همینه. اونجا تازه به امیرالمومنین علیه السلام یک تهمت هم بسته که ایشان در عهد ابوبکر و عمر مشاور نظامی عمر بوده. اونجا در صحیفه نور موجوده صریح کلماتشان. بله، حالا اگر بشه براتون نشان میدم. میگه که امیرالمومنین علیه السلام مشاور نظامی بوده در زمان ابوبکر و عمر.